درود دوستان، این نواری که شما میبینید این از نمودی تایسکی بوکس هست و در این نوار با شورتی سفید تاجیک از افغانستان هست و با شورتی سیاه ورزشگری آلمانی. این مسابقه از نمودی تایسکی بوکس بود و ورزشگری از افغانستان تاجیک در یکم راوند حریفش را مغلوب کرد از طریق نکاوت تکنیکی و داورا این مسابقه را منع کردند که چونکه ورزشگری آلمانی در یکم راوند از مسابقه دست کشید، چونکه دانست که دیگه زورش به این بچه نمیرسد. برای همین ما تاجیکی افغانستانی را برای این بردش تبریک میکنیم و دعا میکنیم که همیشه دست بالا باشد. دوستان در کانال مشتی تاجیکی ابونه شوید و من به شما خیلی نوارهای جالب رو در آینده پیشکش میکنم. خدا یارو یاورتون بود.